کجا رفتی؟ هلو دوستان، به پارت دوم بازی چوچو چارلز خیلی خوش اومد. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو حتما این ویدیو رو لایک کنید، چنلم سابسکرایب کنید. اگه نظری داشتین حتما داخل کامنت ها برام بنویسین. جذاب، زیبا، مقتدر شمایید. بدون معطلی لیتس دیو دیس. برای اینکه بتونیم این بازی رو کاملا تمام کنیم و به حساب اون چارلز آشغال برسیم، به 3 تا جم نیاز داشتیم که من 2 تاشون رو پیدا کردم و کاملا ماموریتاشون رو انجام دادم، ولی جم سومی و همون جم آبی مونده که الان قرار با هم دیگه بریم و پیداش کنیم. بدون معطلی بزنیم بریم که انتقاممون از اون کثافت آشغال بگیریم. خب الان تو راه اون جماییم و ببینم چقدر دیگه مونده برسیم. آها، این جم آبیه، اینجاست که قراره بریم بگیریمش. و وقتی که این جمو بگیریم میبریم میذاریم داخل اون مبعد. 3 تا جم نیاز داشتیم که الان 2 تاشو دارم، یعنی این جم ها سبزو دارم، قرمزم دارم، مونده فقط جم آبی که این جم آبی رو برمی‌داریم. یه لحظه وایسا. خب جم آبی هم اینجاست داخل همین قاره. قبل از اینکه بریم و جم آبی رو بگیریم بذاریم یه چیزی رو نشونتون بدم. 177 تا اسکراپس جمع کردم که قراره با هم دیگه قطارمون رو آپگرید کنیم. و دلیل اینکه قطار رو آپگرید نکردم این بود که می‌خواستم تو این ویدیو با هم دیگه این کارو بکنیم، چون قیافه قطار یه جوری تغییر می‌کنه. خواستم شما هم اینو ببینید و اینکه امیدوارم دوست داشته باشین دیگه. بریم جم آبی رو پیدا کنیم. خیلی خوشحالم که جم آبی مونده برای آخر کار، چون واقعا اینجا خیلی زیباست. امیدوارم که لذت ببریم. واقعا زیباست. هر چی بگم کم میگفتم. این صدا سوتش از کجا داره میاد؟ امیدوارم اینجا نباشی پدر سوخت. اینجاست. وای وات د فاک. بذار ببینم میاد بیرون، بکشمشون بیرون دخلشو بیارم. آره بیا ببینم. آره بیا که ای دهن سرویس رو گیر میکنی. چه وقت گیر کردم. خب بیا. آها بیا خیلی زیبا شد دیگه. ایزی تر میشه و میتونم راحت تر جمعو بدزدم. البته خب دزدی که کار خوبی نیست، قراره داخل اون چارلز کثیف رو بیاریم. دهن ما رو سرویس کرده داخل این گیم. خب بیا اینجا. آره بیا اینجا که میخوام تفنگامو دونه دونه رو تست کنم، همین تفنگایی که داریم. مثلا با همین. آها بمیر. آخیش نمردی؟ 2 تایی؟ به دست تو کجایی؟ تو هم اینجایی؟ خب اینجا کجاست؟ آها بازم از اینجا. با هر از گاهی یه سری اسکرپس های خیلی زیادی داخل اینا هست. بذار ببینم داره. اگه داشت که ایزی دیگه، خیلی کارمون آسان تر میشه. اوکی. آها رنگه. به رنگ آبی. آره کاستماایز کالر. به رنگامون هم داره کامل میشه. فکر کنم یه بنفش فقط مونده که پیداش نکردم. خب برو بالا. خیلی بد داری میری بالا، میدونی؟ ای وای افتاد پایین. دهنمون سرویسه. نه باز شو. این پدر سوختم اونجاست. چیکار کنم؟ میریم دیگه، باید از دستش فرار کنیم، مجبوریم. اینجاست. آها پدر سوخته. دالی داره میاد. ای وات فهمید که پدر سوخته. آها برو. حالا برو. چقدر جون دارم. ای کمه. وای مردم نگو. ای چرا اینجا بنبسته که اینا نخوره، فقط تیرش بهم نخوره که رفتم. یس ایزی. برو بریم از کدوم سر؟ وای برو. خب این چی بود دیگه؟ دهن سرویس. امیدوارم نمیرم. اسکرپس هم بود نتونستم بردارم. وای داریم 180 تا داریم، فکر کنم کافی باشه. گود بای مای فرند. ساری مای فرند. حالا اینا هیچ کدومشون نیفتادن رو خط ریل و راهن، وگرنه اگه میافتادن راستی بزنیم ما قطارمون رو چیز کنیم. اگه میافتادن روی راهن میتونستیم ما قطار رو لهشون کنیم. و خب تفنگایی که پیدا کردیم، اولین تفنگمون این دوشکه هستش. زیبا، خیلی قدرت زیادی داره ولی خب دونه دونه تیر میزنه. آرپیچی، شکیل، زیبا، مطمئن. ولی خب یه مشکلی داره، خیلی دیر به دیر چیز داره، انگار دیلی داره. مثلا اگه یه گلوله بزنیم و به هدف نخوره، تا بیاد گلوله رو جا بذاره و خشاب گذاری کنه خیلی طول میکشه. اصلا بهترشون همین شعله‌افکنه است که اصلا اگه به سمتش با این شعله‌افکن آتیش پرتاب کنین آتیش میگیره و تا حدودی میتونه ازتون دور بمونه، نمیتونه بهتون نزدیک بشه و خیلی اذیتش میکنه. به نظر من این بهترینشونه، چون نمیذاره چارلز زیاد بهتون نزدیک بشه و دمیجتون بده و اینم خیلی خوبه چون دمیج خیلی زیادی میده. ولی خب میگم چون دونه دونه تیر میزنه یه ذره کارو سختش میکنه. اگه مثلا یه ذره سرعت تیر زدنش بیشتر بود خیلی بهتر بود. به نظر من که الان دیگه قطار آپگریدش کنیم. اول بذارین هیلش کنیم، بعد
ببین الان قطار این شکلیه و بذار ببینم رنگی که پیدا کردیم کو آبیه یا بنفش. به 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 نایس. زیباست. زیباست. اصلا دوست داشتم. رنگ مورد علاقه. به به زیباست. خب می‌خواستم چیکار کنم؟ می‌خواستیم که آپگریدش کنیم. اگه آپگریدش کنم 170 تا اسکرپس داریم، قیافش عوض میشه. و من این کار انجام ندادم، بمونه که با هم دیگه انجام بدیم. اول از همه اسپیدش رو تا ته میبریم بالا و 69 تا برامون فکر نکنم بتونیم کامل آپگریدش کنیم. بعد دمیجش رو بیشتر کنیم یا زرهش رو، بذار زرهش رو بیشتر کنیم. خب الان تا به بابا بنازم. دیدی این قیافش عوض شد. این شکلی نبود. به بابا بنازم به این سرعت. به به پدر سوختت میرسید بهمون به خاطر این بود که سرعت زیادی نداشتیم. حالا بیا ببینم میخوای چیکار کنی. بی شرف. خیلی دوست دارم که ببینم وقتی میخوای بمیری چه فینیشی میخوری، میدونی؟ اینجا ببینم چیزی نیست. وایسا تو این خونه همشون. این چیه؟ فکر کردم یکی اینجوری مثل رو هوا وایساده. نگو این چراغه فقط. واقعا بازی جالبیه. البته بود چون دیگه من دارم تمامش میکنم، ولی حتما شما بشین. آها به به اینا دارن. ببین یه تعداد زیادی بهم بده تو رو خود. به به چند تاست؟ همین بابا. چرا داشتم؟ سلام علیکم. حرف نمیزنین شما هم نه؟ پدر سوختا کارشون راه افتاد دیگه. ایزی. نمیدونم. اومد پدر سوخته. برو پیدا شد عوضی. بذار این چیزو بذارم شل افکنه که اینا. کجایی؟ آره بیا ببینم. بیا امیدوارم که بتونم فراریت بدم و تو هم یه سری اسکرپت ها بهم بدی. آره ببین وقتی آتیشش میزنیم این اتفاق براش میفته. میبینین؟ برو عوضی آشغال. قراره که بمیری. این بار وقت مردنته آشغال. ولی خب بعدی کانال تفنگاش اینه که داغ میکنن دیگه. خب نمیتونی برسی، میدونی؟ همینجوری زجرکش میشی. حاجی من این جای دیدم خیلی عوض شده بود. انگار قدرتش بیشتر شده بود، شکلش حتی تغییر کرده بود، پاهاش خیلی قطورتر و این کلوفتر شد. اصلا یه جوری شده بود، خیلی ترسناکتر شده بود. رسید بهمون. برو اولین ضربه رو زدی، ولی قراره که آخرین ضربت باشه. بی شرف. سرعتمون زیاد شده نمیرسه بهمون حاجی. میبینم که ریدی داش. چارلز میگن تویی. ولی خیلی پروتر از این حرفاست. ولم نمیکنه کل مپو. آها زیبا بود. الان انقدر ایزیه. بذار ببینم این رنگ چی رو پیدا کردیم. هشون چقدر دارکه. چیه اینا؟ بنفش خیلی خوب بود. سبزم داریم نگاه. به زیباست. یا 30-40 تا بهمون بده داشتن. دمت گرم حاجی. هشم چند تا شد؟ 73 تا. نایس. ببینم. خب قیافت این شکلیه. حالا میخوام ببینم چه چیزی تغییر میکنه. اینو میبرم. ایزی. همینو میخواستم. بابا زیبا، بابا جذاب. قرار که دخل چارلز رو بیاریم. بریم ببینم اینو اضافه تر نکنیم. 20 تا میخواد. 45میش. بریم باش درگیر شیم. اوکی. ولی شاخاش چقدر قشنگه. بشم زیباست. وایسا که خدا با ماست. ای زیبا خدا با ماست. بابا کاش صدا بوگاش هم تغییر میکرد. سلام. خب رسیدیم انگار و بریم الماسا رو جا بزنیم اون جما رو. ولی خب نمیدونم چیکار میکنم. ما قرار اصلا با چارلز درگیر شیم. اینا قرار چیکار کنن برامون دقیقا سر در نمیارم. میدونی چی میگم؟ ولی خب میریم در هر صورت انجامش میدیم. ولی پدر سوختم هنوز اینجا هن. بیا ببینم. شما دست و پا گیرین، میدونی اذیت میکنی میذاری. به قطار من شلیک نکنی. من خود قطار نداری. بسوز در آتیش
جهنم و خشم من بسوز. این صدا چی بود؟ آن صدای شار شدن این بود. هشتم. اوکی میریم و جما رو میذاریم سر جاش که ببینیم چه اتفاقی میفته. سلام علیکم. جما رو باید بذاریم یکی یکی اینجا. ولی خب قبل از این کار باید کاملا فکر کنیم که قرار چه اتفاقی بیفته. ولی خب در هر صورت انجامش میدیم. دوست خوب من. قراره که با هم دیگه بریم و حساب اون چارلز آشغال و عوضی رو برسیم. البته بعد اینکه این کارا رو انجام دادیم من ندونستم اینا قرار چیکار کنن، ولی خب اوکی برو بریم. اینجا دیگه اصلا من کاری ندارم و خودش داره انجام میشه دیگه. اصلا بازی انگار خودش اینجا رو سناریو چیده که سومی هم جا بزنی رفتیم و داشتم. Step away from the shrine, stranger. You don't know what you're doing. Just put the egg down slowly and lay flat on the ground. You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning. No! No! You fool! You've doomed us all! ندونستم چه گویی خوردم دوستان. نباید این کارو میکردیم ولی اوه مای گاد. ای طرفو قورت داد پشمام. برو این کوف چرا بزرگتر شد؟ بابا من میخواستم بکشمش. آرپیشیو بذار. برو عوضی باش. حاجی این چرا اینجوری شد؟ ای حاجی جا خالی هم میره و تلپورت میشه بشم. عوضش کن بهمون نزدیک شه کارمون تمام. حاجی وایسین حاجی من ندونستم چیکار کردم. دهنمون سرویسه. خیلی ایزی باورتون نمیشه ولی داره تلپورت میشه. با همین باید دور نگرش دارم. ببین یه لحظه جا خالی میده تلپورت میشه. دیدین ببین الان کجاست؟ آینا. هولی شیت چه آشغال عوضی چه کثافتی شد واسه خودش. ندونستم دارم. کجا رفتی؟ پسر خیلی کارمون سخت شد میدونی داستان شد. بذار دمیج قطار هیل قطار چک کنم. اوکی یه بار دیگه. این کارش خیلی پدر سوخته. میمیری. من تو یکی رو میکشم هر جوری که شده. امروز روز مرگت عوضی. داره چیکار میکنه؟ اوی چته وحشی. این چه کوفتیه. وقت مرگت آشغال. داغ نکن دیگه. این عوضش میکنم. ای وای داره میکشتمون حاجی. آرپیچ خیلی بهتر از اونه. اوه کجا رفت؟ میبینی اشکالو پسر پشمام تلپورتمون کن بعد خودمونم با خودش تلپورت میکنه دیگه. میمیری تو میدونین هیچ پخی نیستی و نبودی از اولش. چارلز کثیف. امیدوارم این آخراش اوی داره فکر کنم به مرور زمان عصبانی تر میشه. میبینی خیلی دیگه بیشتر داره تلپورت میشه و این یه ذره داره من اذیت میکنه. نمیرم. آیا دیدین؟ حالا خوب فهمیدم. درسته من قطارم تا آخرش آپگرید نشد ولی دخلتو میارم آشغال. داداش آخرش چقدر پدر سوخته. بذار آخرشو با این دخلشو بیارم. 1 2 بوم. نمرد. بوم. مرد. آره مرد. آها تمومه آشغال عوضی. اینجاست که میگن هر چقدر قدرت داشته باشی داشم سارقه. گود بای. کثافت. ایزی. زیبا بود. این فینیشر رو دوست داشتم. اصلا لذت بردم. به به.
چوچو چارلز.